دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. با بخش دیگه از کتاب امریکن انگلیش فایل 2 ویرایش سوم در خدمتتون هستم. یونیت 10 پارت A هستیم و عنوان درسمون هم هست Into the Net، یعنی توی تور یا توی دروازه هم میتونیم بگیم با توجه به کانتکستمون. در قسمت گرامر بچه ها expressing movement رو کار خواهیم کرد که گرامر این جلسه بچه ها و وکابیولریمون خیلی شبیه هستن. یعنی ما توی بخش وکابیولری هم در مورد expressing movement صحبت خواهیم کرد به اضافه sports، و در قسمت گرامر هم expressing movement رو خواهیم داشت. یعنی یه جورایی همو کامل میکنن. در قسمت pronunciation هم word stress رو کار خواهیم کرد. بریم سراغ part 1 vocabulary and pronunciation sports word stress. اوکی. خب part A میگه what sports can you see in the photos. میگه توی این عکس ها چه ورزشی رو میتونید ببینید، چه ورزش هایی رو میبینید که یقینا همه رو بلد هستین. بچه ها پاز بزنید و بگید که هر پیکچر چه ورزشی هست. بریم سراغ پارت بی. الان همون ورزش ها رو میخواییم کار کنیم، البته برای استرسش بگیم که هر اسپورت، این اسپورت ها به اضافه حالا چند تا اسپورت دیگه که توی این پیکچر ها نیست، استرسش، استرس واژه ایش کجا قرار میگیره. اوکی. خب پارت بی میگه underline the stressed syllable in these sports, listen and check. من این قسمت رو بچه ها پلی میکنم و بعد دوباره خودم میخونم و میگم که استرس هر واژه روی کدوم سیلابل هستش. اوکی، بریم پارت بی. اوکی. 10.1 Baseball, basketball, cycling, gymnastics, handball, karate, rugby, skiing, soccer, tennis, track and field, volleyball, windsurfing. yoga, اوکی. خب بیسبال بچه ها روی سیلابل اولش هست. سیلابل اولش من بخشای استرس رو یه مقدار exaggerated، یعنی با اغراق بیشتری میخونم که شما بهتر متوجه بشین. بسکتبال روی first syllable، cycling first، gymnastics second، handball first، karate second، rugby first، skiing first، soccer first، tennis first، track and field بچه روی field قرار میگیره استرس، volleyball first، windsurfing first، yoga first. خب part C میگه put the sports in the correct column, add 2 more sports to each column. میبینید بچه 3 تا فعل play، go و do رو داده اینجا به ما توی یک جدول و ما باید تشخیص بدیم که این اسپورت هایی که الان اینجا کار کردیم توی پارت بی کدومش با play میاد، کدوم با go میاد و کدوم با do میاد. خودش توضیحاتی داده، مثلا گفته play sports with the ball، یعنی ورزشی که با توپ انجام میشه. خب ما فعلی که میخوایم استفاده کنیم play هست. بعضی ورزش ها که میبینید verb plus ترکیبی هست از یک فعل به اضافه ing مثل cycling، اینا با go میاد، یا مثلا skiing با go میاد، و بعضی از ورزش ها هم با do میاد که شما الان دارید برای اسکرین میبینید. اگر ورزش دیگه مد نظرتون هست میخوام اینو برید تحقیق کنید. به هر کالم بچه ها 2 تا ورزش دیگه خودتون اضافی بکنید. اوکی؟
اوکی، این از این پارت. بریم ببینیم که پارت 2 برامون چی داره. Speaking میگه ask and answer with the partner, give and ask for as much information as you can. خب من این پرسش ها رو بچه ها میخونم و ترنسلیت میکنم دیگه. کار ضبط صدا و تمرینش دیگه بر عهده خودتون. خب sports you love them or you hate them. میگه عاشق ورزش هستید یا متنفرید از اونها. اولین پرسش میگه do you play any sports or do any exercise. میگه شما ورزشی رو انجام میدید یا تمرین مثلا انجام میدید. Yes, what. اگه پاسختون yes هست خب what. Do you enjoy it. لذت میبرید. اگر پاسخ no هست why not. چرا نه. Did you play more sports or do more exercise in the past. میگه در گذشته بیشتر ورزش میکردید یا تمرین بیشتری انجام میدادید. Why do you do less now. چرا الان کمتر انجام میدید. پرسش بعدی میگه which sports do you think are the most exciting to watch. میگه کدوم یک از ورزش ها هیجان انگیزترین هستند به نظر شما که نگاه کنی، تماشا کنی. پرسش بعدی which sports do you think are the most boring. کدوم یک از ورزش ها خسته کننده ترین هستند. پرسش بعدی are you or is anyone in your family a fan of a sports team. میگه شما خودتون یا عضوی از خانواده‌تون طرفدار یک تیم ورزشی هست. which one. چه تیمی. do you or they go to their games. میگه شما یا اونها به بازی‌های اون تیم میرید یا نه. have you ever been to any live sporting events. میگه تا حالا توی یک واقعه ورزشی زنده بودید. و پرسش بعدی what is the most exciting sporting event you have ever been to or watched on TV. میگه هیجان انگیزترین واقعه ورزشی که شما توش بودین، اونجا بودین و یا توی تلویزیون تماشا کردید چی هست. که خب اینو توضیح میدین. و اما part 3 vocabulary and grammar expressing movement. خب part A میگه که listen to the soccer commentary, complete the sentences. قرار هست بچه ها به یک گزارش فوتبال گوش بدیم، بخشی از گزارش فوتبال و این جمله هایی که دارید در این قسمت میبینید رو با هم کامل میکنیم. من میخوام یه جوری اینو نشون بدم که هم پیکچر دیده بشه و هم sentences. فکر میکنم الان اوکی باشه. اوکی خب goalkeeper میدونید یعنی دروازه‌بان. defender یعنی دفاع. خب من این قسمت رو پلی میکنم. اگر نیاز هست بچه ها این قسمت رو بخونید خب فیلم رو پاز بزنید بخونید و بعد برگردین به این قسمت گوش بدین. من 10.2 رو پلی میکنم. 10.2. The U.S. really needs a goal now. They're losing 2-1 with only 5 minutes left. But here comes Matthews. What can he do here? He goes past one defender and another. The goalkeeper's coming toward him. Matthews shoots. And the ball goes over the goalkeeper and into the goal. That is a fantastic goal. That is the Matthews magic. The U.S. 2, Mexico 2. اوکی خب من میخونم و ترنسلیت میکنم. He goes past one defender and another. میگه یک دفاع رو پشت سر میذاره و بعدیش the goalkeeper is coming toward him. دروازه‌بان داره میاد به سمتش. Matthews shoots. متیو شوت میکنه. And the ball goes over the goalkeeper. میگه از بالای سر دروازه‌بان توپ رد میشه. And into the goal. و توی دروازه میره توی دروازه. خب بریم سراغ پیج 162. واژگان بیشتری رو در مورد موومنت قرار هست یاد بگیریم بچه ها. خب ببینیم که expressing movement برای ما چه حرفی دارد. چند لحظه بچه فقط این واژگان رو یک نگاه بیاندازید. under, along, around, through, into, cross, over, up, past.
toward, down, out of و pictures رو هم نگاه بکنید. picture 2 بچه ها داره از یک خیابون رد میشه، چیزی نیست که قابل تشخیص نباشه، ولی خب متاسفانه کتاب به این صورت پرینت شده. خب anyway ببینید بقیه پیکچر ها رو. پیکچر 1 2 3 4 به حرکتاشون دقت کنید بچه ها. 5 تغییر مکانشون چگونه هست، مثلا از داخل فروشگاه به بیرون فروشگاه، از بیرون به داخل فروشگاه، زیر پل، توی تونل، به سمت دریاچه، دور دریاچه، در طول خیابان و بالای پله ها. الان اینها رو من پلی میکنم و بعد دوباره خودم توضیح خواهم داد و تفاوت های away و back و across و through و دو سه تا تفاوت دیگر رو هم توی قسمت گرامر با هم دیگه یاد خواهیم گرفت. خب من این قسمت رو بچه ها پلی میکنم دیگه. فقط پیکچرز رو دیگه میدونید که صفحه رو من تکون میدم که شما پیکچرز رو ببینید. 10.3 بریم پلی کنیم. 10.3 Expressing movement. 6 Under the bridge. 11 Along the street. 10 Around the lake. 8 Through the tunnel. 4 Into the store. 2 Across the road. 3 Over the bridge. 12 Up the steps. 7 Past the church. 9 Toward the lake. 1 Down the steps. 5 Out of the store. اوکی خب under the bridge بچه ها پیکچر 6 هست، یعنی زیر پل. along the street بچه ها پیکچر 11 هست که یعنی در طول خیابان، در کنار خیابان شاید بتونیم بگیم این هم. around the lake یعنی دور دریاچه پیکچر 10 هست، مثلا من دور دریاچه دویدم. I ran around the lake. through the tunnel یعنی از میان تونل که پیکچر 8 هست. الان اینجا تفاوتش رو میگیم تو قسمت پایین. بعدی کجا بودیم؟ into the store یعنی به داخل فروشگاه. گوش کجا رفت؟ پیکچر 4 across the road یعنی در عرض خیابان یا جاده، حالا رود جاده که پیکچر 2 هست. بعد over the bridge پیکچر 3 که یعنی بالای پل. up the steps یعنی بالای پلا که پیکچر 12 هست. بعد past the church past بچه یعنی رد، حالا اینجا من فعلی مجبورم ترجمهش کنم، این رد شدن، پشت سر گذاشتن، حالا کلیسا، رد شدن از کلیسا. toward the lake به سمت دریاچه پیکچر 9 هست. و بعد down the steps کوش down the steps yes 1 یعنی پایین پله ها. out of the store یعنی بیرون از فروشگاه که پیکچر 5 هست. خب حالا تفاوت across و قبل از اینکه توضیح بدم بذارید ببینم نکته دیگه هست تو این قسمت بهتون بگم. into خب تفاوت into ها میخواستم این رو بگم که البته در قسمت گرامر بچه ها به این خواهیم پرداخت. واژه toward رو شاید بچه ها اینجا بتونیم یه معادل دیگه براش بگیم to که البته to یک واژه وسیع تری هست بچه ها نسبت به toward direction رو به ما نشون میده، یعنی به سمت یک چیزی حرکت کردن. تو میتونه به سمت هم به این معنا باشه، به سمت جای حرکت کردن، و البته معانی دیگه و کاربردهای دیگه هم داره.
یه تفاوت دیگه هم داره تو قسمت اکسرسایز های گرامر خدمتتون خواهم گفت. یه پارت A این رو یه تمرینی آورده که گزینه گذاشته بین toward و to و خب ما باید toward رو اونجا انتخاب بکنیم. اونجا دلیلش رو خدمتتون میگم. بریم ببینیم تفاوت across و through چی هست. اجازه بدین اینو بزرگتر کنم. خب میگه که we use across to talk about movement from one side to the other of something that has sides. این رو بچه هایلایت کنین توی کتاباتون. میگه ما استفاده میکنیم across رو که صحبت کنیم در مورد حرکت از یک طرف به طرف دیگه یک چیزی که ساید داره بچه، یعنی ضلع دارد، مثل یک مربع like a square, street or a river. یک خیابان یا یک رودخونه. مثال زده He swam across the river. او شنا کرد در عرض رودخانه. یا شناکنان از این سمت رفت به اون سمت. عرض رودخانه را پیمود. خب we use through to talk about movement from one side to the other but in something. این قسمت رو بچه هایلایت کنید. ما through رو هم برای حرکت از یک سمت به سمت دیگه استفاده می کنیم، اما نکته کلیدیش بچه اینجاست، یعنی از میان یک چیزی، در میان یک چیزی باشی. مثلا توی تونل باشی. حالا خودش مثال زده. For example, a forest, a tunnel, a crowd. For example, we walked through the crowds. ما رفتیم از میان جمعیت and reached the empty streets on the other side. و به خیابان‌های خلوت اون سمت رسیدیم. اوکی، این تفاوت through و across. اگر بچه همچنان نکته دیگه هست که براتون ویگ هست، یعنی مبهم هست، توی کامنت ها حتما بپرسید. بریم سراغ دو تا تفاوت دیگه، away و back. میگه که we use away رو استفاده میکنیم to express movement to another place، که یک حرکتی رو بیان کنیم به یک مکان دیگر. For example, go away. برو دور شو، یا میتونیم بگیم برو گم شو. I don't want to speak to you. نمیخوام باهات صحبت کنم. The man ran away. ran away رو بچه با هم دیگه میتونیم بگیم فرار کردن. مرد فرار کرد. اون مرده فرار کرد when he saw the police officer. وقتی که افسر پلیس رو دید. و back رو چه زمانی استفاده میکنیم؟ we use back. استفاده میکنیم back رو to express movement to the place. یعنی حرکت به سمت یک مکانی که where something or somebody was before. یک شخصی یا یک چیزی قبلا اونجا بوده و حالا ما میخوایم بازگشتش رو توضیح بدیم. For example, after dinner. بعد از شام. We went back. ما برگشتیم به هتلمون. to our hotel. یعنی ما توی هتل بودیم، رفتیم شام، حالا رستوران یا هر جایی، بعد دوباره برگشتیم. We went back. Their dog ran away and never came back. میگه سگ اونها فرار کرد و دیگه بر نگشت. and never came back. این واژه back رو توی همین کتاب داریم بچه ها. فکر میکنم درس 11 باشه، یونیت 11 باشه اگر اشتباه نکنم، الان حضور ذهن ندارم، ولی در مورد back یه جا به صورت اختصاصی صحبت خواهیم کرد. خب این از این. ببینم دیگه نکته‌ای هست در مورد vocabulary بگم خدمتتون. فقط بچه این واژگان رو اکتیویت کنید دیگه. حالا خودش اینجا مثالی که آورده cover the words and look at the pictures. Where did the woman and her dog go? مثالش هم زده they went down the steps. میتونید با فعل go بگین، حالا چه به صورت present چه past، چه به صورت present چه به صورت past. مثلا they went down the steps که برای picture 1 هست. خب یا مثلا they went برای number 3 they went over the bridge. یا number 4 they went into the store. یا picture 5 they came out of، یا they went out of the store.
به این صورت اوکی. خب برگردیم پیج 78. خب و از این پیج پارت سی مونده و بعد هم میریم سراغ گرامر. گفته که complete the sentences with a verb from the list. فعل هایی که داریم بچه ها هیت یعنی ضربه زدن، حالا ضربه زدن با دست بیشتر منظورش هست هیت. کیک ضربه زدن با پا هست بچه ها، مثلا توی فوتبال با پا ضربه میزنی kick the ball. run دویدن، throw پرت کردن. Number 1 میگه که in basketball you have to جای خالی the ball through a hoop. به نظرتون کدوم میشه؟ خب through a hoop بچه یعنی از میان اون حلقه هوپ، اون حلقه رو میگیم. شاید واژه ریم رو هم شما ببینید، ریم R-I-M، ریم هم استفاده میشه به جای هوپ. خب فعلی که اینجا استفاده میکنیم throw هست دیگه. yes you have to throw the ball، پرت کنید توپ رو در میان، از میان اون حلقه. Number 2 in soccer you have to kick the ball into a goal. میگه شما مجبورید یا باید ضربه بزنید به توپ به داخل دروازه. Number 3 in tennis you have to tennis hit دیگه آره hit the ball over a net. میگه توی تنیس شما بایستی ضربه بزنید به توپ از بالای تور، از بالای یک تور. In the 800 meter race you have to run twice around the track. میگه توی 800 متر شما بایستی بدوید 2 بار دور اون زمین. اوکی، این هم از این. بریم ببینیم که بخش گرامر برامون چه دارد. بخش گرامر اینجا بچه گفتم که همون ابتدای درس بیشتر شبیه vocabularyمون هست. expressing movement. به پیکچر ها بچه چند لحظه دقت کنید. مثلا این قسمت توپ چگونه حرکت کرده، مسیر حرکت توپ. پیکچر 2 مسیر حرکت کار و پیکچر بعدی مسیر حرکت این خانم. اوکی، خب من جمله ها رو میخونم. The ball went over the goalkeeper's head and into the goal. میگه توپ از بالای سر دروازه‌بان رد شد، رفت و به داخل اون دروازه. بعدی he drove out of the garage. میگه رانندگی کرد به بیرون از گاراژ and along the street و در طول خیابان. بعدی I ran over the bridge. من دویدم بالای پل and across the park در طول پارک. بولت پوینتش چی میگه بچه؟ To express movement برای بیان حرکت. We use a verb of movement. ما یک فعل حرکتی استفاده میکنیم. برای مثال go, come, run, walk, etc. and a preposition و یک حرف اضافه or adverb یا قید. قید چی؟ قید movement. Adverb of movement. For example up, down, away, etc. اینو بچه گرامرش رو باید توی مکالماتتون خیلی تمرین کنید که اینها ملکه ذهنتون بشه دیگه. توضیح یعنی باید جهت ها رو متوجه بشین. مثلا به سمت یه چیزی رفتن میشه toward، در طول یه چیزی حرکت کردن میشه along، بیرون اومدن از یک جایی میشه out of و خیلی هم آسون هست به نظرم برای شما دیگه. این واژگان رو به صورت کلی ما توی درس‌های مختلف داشتیم، حالا بهش اشاره نکردیم ولی زیاد تمرین کردیم.
و در اینجا فعل کام و گو رو اومده تفاوتش رو گفته که یقینا بهتر از من میدونید، ولی حالا من میگم چون که کتاب اومده قسمت آورده این رو. We use come for movement toward you. میگه کام رو زمانی استفاده میکنیم که حرکت به سمت شما باشه. مثالش رو ببینید. Come here. بیا اینجا. Please. لطفا. And go for movement away from you. و go رو زمانی استفاده میکنیم که حرکت در واقع از حرکتی که از شما دور میشه اون شخص. حالا go away. برو اونور یا دور شو. برو گم شو. You're so annoying. تو خیلی آزاردهنده ای. Okay. In or into, out or out of. We use into or out of. ببینید بچه ها اینو هایلایت کنید توی کتاباتون. به اضافه یک noun. into و out of به اضافه noun میشه. مثالش رو دقت کنید. Come into the living room. بیا توی اتاق نشیمن. He went out of the house. اون رفت بیرون از خونه. Okay. We use in or out if there isn't a noun. میگه in و out رو زمانی استفاده میکنیم که یک اسم بعدش نباشه. Come in. بیا تو. He went out. اون رفت بیرون. حالا اگه بخوام بگم رفت بیرون از اتاق. He went out of the room. Okay. این هم از این. خب بریم سراغ اکسرسایز ها بچه ها. Part A میگه circle the correct word. مثالش رو میخونم. I lost my cell phone signal when we went through a tunnel. میگه من تلفنم دیگه آنتن نداد وقتی که رفتیم توی تونل. Number 1 we ran to یا down the ocean and jumped into یا out of the water. من دیگه پاسخهای درست رو میگم بچه. We ran to the ocean. میگه دویدیم به سمت اون اقیانوس و jumped پریدیم توی آب. into the water. Number 2 if you go past the bank you'll see the supermarket on the right. میگه بانک رو رد کنی سوپرمارکت سمت راستت میبینیش. James walked along the street until he came to a big house. میگه جیم در طول خیابان راه رفت پیاده روی کرد تا رسید به یک خونه بزرگ. Number 4 Look we're flying over the mountains now. نگاه کن ما الان روی کوه بالای کوه ها در واقع داریم پرواز میکنیم. تفاوت آن و اوور بچه این هستش که آن زمانی استفاده میکنیم که اون شیئی که بالا هست در تماس با مثلا ما میگیم روی میز on the table یعنی در تماسه. The glass is on the table. لیوان روی میزه یعنی لیوان با میز در تماسه. اوور زمانی استفاده میشه که دوتا شی با هم در تماس نیستن از بالای یک چیزی داره رد میشه پرواز میکنه. Number 5 The dog started to این نکته‌ای بود که بچه ها میخواستم بهتون بگم. اینجا ممکنه گیج بشین toward استفاده کنیم یا to. خب ما toward رو استفاده میکنیم بچه ها چون فرق toward و to یک فرقی که حالا یک تفاوت خیلی ظریفی دارن. to رو ما زمانی که داریم برای دیرکشن البته زمانی که داریم از to استفاده میکنیم برای بیان دیرکشن. زمانی استفاده میکنیم که قصدمون این هست به اون مکان بریم یا مثلا میخوایم به یک شخصی به سمت یک شخصی بریم نمیدونم بهش حمله کنیم بزنیمش بغلش کنیم I don't know. toward ولی حالا نکته‌ای که داره این هستش که شما در طول اون حالا مکان به سمت اون مکانی که دارید میرید یا به سمت اون شخصی که دارید میرید ممکنه استاپ کنید و تیکه دوم جمله در واقع داره به ما کلو میده. اگر حالا چون که گفته استاپ ما اینجا toward رو استفاده میکنیم. اگر تیکه دوم جمله نبود ما تو رو هم میتونستیم استفاده کنیم. امیدوارم توضیح هم واضح بوده باشه تفاوت بین toward و to. من یک definition انگلیش یا انگلیسی هم احتمالا بذارم برای این قسمت. آره میذارم بچه ها و اونجوری شاید بهتر متوجه بشید. اوکی بریم سراغ number 6 we biked
of the bridge and okay, we biked over the bridge and into the park. Number 7, in the 800-meter race, the runners run around the track twice. And number 8, the cat suddenly ran across the road. خب بریم سراغ پارت بی. پارت بی رو دیگه بچه ها نمیخونم، فقط پاسخ ها رو دارید برای اسکرین میبینید. اگر پرسشی هست احتمالاً در مورد پارت بی میتونید توی بخش کامنت ها بپرسید. بریم سراغ پارت ای. بچه ها میگه که look at the photos in one again and complete the sentences with a verb and a preposition. گفته به پارت 1 دوباره نگاه کنید و کامل کنید جمله ها رو با یک فعل و یک حرف اضافه. این جمله ها رو بچه یه نگاه بندازید. مثلا she's jumping over the ball, hoop, net, the mountain, the track, the goal, the line. خب منظورش بچه به صفحه قبل هست. من حالا جمله ها رو اینجا میذارم و شما دارید جمله ها رو برای اسکرین میبینید که بتونید در آن واحد تصاویر رو هم ببینید که چگونه ما این فعل های حرکتی رو در جمله استفاده میکنیم. اوکی، بریم بچه ها صفحه‌ای که بودیم و سراغ در واقع reading بریم. خب reading and speaking. Part A بچه میگه do you ever watch women's sports؟ میگه اصلا شما ورزش های زنان رو نگاه میکنید؟ Are they team sports or individual sports؟ میگه اونها ورزش های، حالا اون ورزش هایی که ورزش های بانوان که نگاه میکنید ورزش های تیمی هستن یا ورزش های انفرادی؟ In your country، توی کشور شما are there any women's sports that are as popular as men's؟ هیچ ورزش بانوانی هست که به محبوبیت ورزش مردان باشه؟ دیگه اینجا بچه ها پاسخ ها شخصی هست، میتونید پاز بزنید و در مورد این پرسش ها صحبت بکنید. اوکی، بریم سراغ پارت بی. میگه که read some comments people posted on a forum. میگه چند تا کامنتی که افراد پست کردن روی یک فورم رو بخونید که الان با هم میخونیم. Find one person who obviously prefers women's sports and one who obviously prefers men's sports. میگه پیدا کنید یه شخصی که به صورت واضح، کاملا واضح و روشن ترجیح میده ورزش زنان رو و یک شخص که به صورت واضح ترجیح میده ورزش مردان رو، که الان کامنت ها رو با هم میخونیم و متوجه میشیم. اما قبل از اینکه بریم بچه کامنت ها رو بخونیم، پارت سی رو هم یه نگاه بندازیم با هم. read comments A to F again. میگه کامنت های A تا F رو بخونید دوباره and match them to the main point that each person is making. حالا ما بعد این جمله ها رو نمبر 1 تا نمبر 6 رو با توجه به موضوعی که داره وصل کنیم به کامنت مربوطه، کامنتی که در مورد این جمله داره صحبت میکنه. ما بایستی پیدا کنیم و بنویسیم بچه ها. اینجا نمیدونم اسکوئر ها برای شما کلیر هست یا نه. 1 2 3 4 5 6. خب این از این. حالا بریم با هم کامنت ها رو بخونیم. خب Why aren't women's sports as popular as men's؟ میگه چرا ورزش بانوان به محبوبیت ورزش مردان نیست؟ Send us your thoughts. نظراتتون رو برای ما بفرستید. کامنت A میگه I actually prefer watching women's tennis. من در واقع ترجیح میدم تماشای تنیس زنان رو. Men usually hit the ball so hard. مردم معمولا توپ رو خیلی سخت به سختی به توپ ضربه میزنن. Especially when they serve. به خصوص زمانی که دارن سرویس میزنن. That their opponent can't return it. که اون رقیبشون، شخص مقابلشون نمیتونه اونو برگردونه. So it's less exciting to watch. در نتیجه هیجان کمتری داره که تماشا کنیم.
کامنت بی میگه I think we should open up men's soccer to women. در مورد فعل open up بچه بگم که open up رو زمانی ما استفاده میکنیم که میخوایم بگیم مثلا قفل‌های یک چیزی رو باز کنیم یا به اصطلاح محدودیت رو از یک چیزی برداریم. حالا من تو این کانتکست اینجوری ترجمه میکنم. من فکر میکنم بهتره که باز کنیم بگیم که men's soccer درهای فوتبال مردان رو باز کنیم به سوی زنان، یعنی زنان اجازه ورود به دنیای فوتبال مردان رو داشته باشن. منظورش این هست. Then we could compare. اون وقته که میتونیم مقایسه کنیم. بعد میتونیم مقایسه کنیم. Person to person، شخص به شخص. How well each player performs. یک بازیکن چقدر خوب میتونه بازی کنه. And teams could be made up of the best players. و تیم ها میتونن تشکیل بشن از بهترین بازیکن ها. Both men and women. هم زنان هم مردان. That's true of most team sports actually. حالا این جمله بچه ریفرش به جمله قبله. میگه چون داشت میگفت که تیم ها میتونن از بازیکنان خوب تشکیل بشن، از بهترین بازیکن ها، که حالا توی این جمله داره میگه that's true که این صادقه در مورد بیشتر ورزش های تیمی. اوکی، یعنی میگه منظورش اینه ورزش های تیمی یا یک تیم ورزشی از بهترین بازیکن ها دیگه تشکیل میشه، معمولا گزینشی در واقع گزینش میشن، انتخاب میشن. اوکی، بریم سراغ کامنت سی. Women's sports that are identical to men's sports. میگه ورزش زنان که اون ورزش زنان که شبیه به ورزش مردان، حالا توضیح بیشترش ساکر and basketball، مثلا مثل ساکر، فوتبال و بسکتبال for example، برای مثال will never be as popular as men's. هرگز به محبوبیت ورزش مردان نخواهد بود. منظورش اینه که فوتبال مردان و بسکتبال مردان خب جذابتره، عامه پسندتره، و ورزش زنان توی این دوتا رشته مثلا میخواد بگه که هیچ وقت به جذابیت اون تیم مردان نخواهد بود. حالا این نظر برندی هست دیگه. Because men are faster, stronger and more athletic. چون که مردها سریعترن، قویترن و خب ورزشی تر هستن. On the other hand, sports that highlight the strength of female athletes. یه در طرف دیگر ورزش هایی که هایلایت میکنه یا مثلا نشون میده، برجسته میکنه قدرت زنان ورزشکار رو، مثل تنیس، جیمناستیکس، آیس سکیتینگ are popular. اینها رایج هستن. But it's interesting that none of those are team sports. اما جالبه که هیچ کدومش ورزش تیمی نیست. خب بریم ببینیم کامنت دی چی میگه. Brandy, I think you're right about the difference between team and individual sports. میگه برندی، من فکر میکنم تو راست میگی، حق با توه در مورد تفاوت بین ورزش های شخصی یا انفرادی و تیمی. When I watch the Olympics، وقتی که من ورزش های المپیک رو نگاه میکنم، بازی های المپیک، حالا winter and summer، حالا چه المپیک زمستانی یا تابستانی. I enjoy the women's and men's individual events equally. من لذت میبرم از ورزش های انفرادی زنان و مردان به صورت مساوی. The women probably run, swim, ski a little slower than the men. میگه زنان احتمالاً یا شاید میدوند، شنا میکنن یا اسکی میرن یک کمی آرومتر از مردان. But I can't really tell and it's just as exciting. اما من نمیتونم بگم و it's just as exciting. میگه و اون در واقع میخواد بگه که ورزش زنان هم هیجان انگیزه. یعنی نمیتونه بگه حالا
اون بهتره یا این بهتره. Okay, comment E. Most people want to watch the best sports people perform at the highest level. میگه بیشتر افراد میخوان که تماشا کنن بهترین ورزش هایی که the best sports people perform بهترین اجرای ورزشی افراد رو حالا میخوان در بالاترین لول ها تماشا کنن. If you compare top male and female athletes میگه اگر مقایسه کنید ورزشکاران زن و مرد رو که در رده های خیلی بالا هستن physical differences mean that women are always inferior athletes to men. میگه تفاوت‌های فیزیکی به این معناست که زنان همیشه در رده پایین‌تری نسبت به مردان قرار دارن. متضاد inferior بچه میشه superior. حالا اگه میخواین بر دامنه واژگانتون افزوده بشه. یه نکته هم تو پرانتز بگم، حالا بی ربطه البته به اینجا، در مورد یک دوتا عقده در روانشناسی هست، inferiority complex و superiority complex. اینا رو میذارم سابتایتل میکنم، میتونید در موردشون تحقیق کنید. در مورد واژه inferior، واژه‌ای هست که یاد بگیرین و توی اسپیکینگتون استفاده کنین. That's very good. خب و کامنت آخر in men's soccer میگه توی فوتبال مردان the players fall all the time and act like babies. میگه توی فوتبال آقایون بازیکن‌ها همیشه میافتن و مثل کودکان رفتار میکنن. The women don't do that. زنان این کار انجام نمیدن. I've read research that says من تحقیقی رو خوندم که میگه that women hardly ever pretend to be hurt. زنان به ندرت تظاهر میکنن که آسیب دیدن. And when they are hurt و وقتی هم که آسیب میبینن they get up again 30 seconds faster than men. و وقتی هم که آسیب میبینن بلند میشن 30 ثانیه زودتر از مردان. خب این از کامنت ها. بریم ببینیم که خب برای پارت بی که کدوم شخص بچه obviously prefers women's sports و کدوم یکی به صورت واضح ورزش مردان رو ترجیح میده و کدوم یکی ورزش زنان رو ترجیح میده. ببینیم کدوم بود. به نظر من بچه F زنان رو ترجیح میده، همچنین A بچه ها، یا میتونیم بگیم A که ورزش زنان رو obviously prefers و نه این نبود و ای هم ورزش مردان رو ترجیح میده به نظر من. حالا اگر شما پاسخ بهتری میدونید حتما توی کامنت ها بنویسید. اوکی، بریم سراغ پارت سی که قرار شد این سنتنس ها رو مچ کنیم به پاراگرافی که در موردش صحبت کرده. Number 1 میگه women's soccer players don't complain as much as men. که بچه ها این پاراگراف آخر بود که در موردش میخوندیم. F مچ میشه. Number 2 men's tennis matches are more boring than women's. boring تره، خسته کننده تره بازی مردان، تنیس مردان. خب A بچه ها میشه، پس number 2 میشه A. And number 3 people will never enjoy watching women playing team sports as much as watching men. اینجا بود بچه در مورد men and women میگفت. C میشه. Okay. Number 4
Men are always better athletes than women. ای میشه بچه ها که از واژه inferior هم استفاده کرده بود. Okay, number 5. We should let men and women play together on the same teams. این بالا بود بچه ها که گفته بود open up. B میشه. Okay. و number 6. Watching women doing individual sports is as interesting as watching men. اینجا بود بچه ها که گفته بود equally. D میشه. اوکی این هم هست. Part D میگه که look at the highlighted sport words in the comments. What do they mean? How do you pronounce them? این واژگان هایلایت رو بچه ها میگه که واژگانی که هایلایت شده چگونه تلفظ میکنید و معنیش هم پرسیده و معنیش چی هست که حالا من دیگه تو ترجمه گفتم. اگه خودتون میخواید بیشتر یاد بگیرید میتونید دیکشنری رو هم چک بکنید و باهاشون جمله سازی هم بکنید. Part E میگه که check the comments you agree with on the website. میگه کامنت هایی که شما باهاش موافق هستین رو تیک بزنید. Then compare with a partner و بعد با اون speaking partnerتون مقایسه کنید. Say why you agree. بگین چرا موافقین and what you think about the other comments. Yes. و نظرتون در مورد بقیه کامنت ها چیه که دیگه اینا نظرات شخصی هست. میتونید به صورت یک اسپیکینگ این رو تمرین کنید. اوکی. این هم از این درس بچه ها 10A. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a great time and see you soon and goodbye.